السلام علیکم عالیه گپنو شما در چنل خوش آمدید میگم. این باز ما الوای سوجی را رسیپیش خشم قاطی شیر منم که در محرم ما پختم کردی و مردم بسیار زیاد خوش می‌آمد و بسیار در دیمان بود. ما افتم چون که در محرم در ملبورن مود لاکداون استی مجلس را اتند نمیتونی دیگه بلکه امی رسیپی را خشم قاطی شیر کن شما در خانه خوش پخته کن خدا قبول کنه. مورم در دعای خویات بیلین. اگر خوش آمد لایک کن شیر کن اور چینل مر سبسکرایب کن. برای الوای سوجی 2 کپ سوجی 2 کپ بوره 2 کپ روغن اصلی هاف کپ میلک پاودر 2 کپ فرش میلک برای گارنشینش کشمش کوپرا بادام کاجو اخروٹ پسته یلو فود کلر قد الایچی. الوای سوجی را پخته کردن شروع کنی. من یک پن که است روغن اصلی که 2 کپ گفته بودم بندازین که او آوشونه. بعد منیشی 1 تیسپون الایچی پاودر بندازین شیش کم شور بدین که کم پخته شونه. علی سوجی منیش بندازین اور میکس کنین شور داده بارین شده. منیشی 2 کپ آب بندازین شور بدین شده که لمس تیار نشنه. حالا علی تایم است که منیشی شیر بندازی فرش میلک. علی خوب صحیح شور بدین چرا که شیر گندختی و لمس تیار مشنه یعنی بغن میشه. شیر آوش خشک شده. منش بوره بندازین اور خوب صحیح شیر میکس کنین. بوره که انداختی او کم آب بدر منه. نال بوره تقریبا آوش ختم شده. حال تایمه که منشی فود کلر یلو فود کلر بندازین شور بدین که یلو کلر خوب صحیح فیکس شونه. فلیم یا آتشی استوف رو کم کده علی میلک پاودر را شامل کنین. 1 لحظه بیلین ازو بعد شور بدین بازو سفید کویا وری معلوم مشنه. حال تایمی ڈرائی فروٹ انداخته یا اور انداخته خوب صحیح شده میکس کنین. الوای سوجی موال تیار شده بسیار خوشمزه خوش رنگ. شما به خانه ترای کن یقینا فامیلی والا بسیار زیاد خوش مایا. مردتای هم زی ویدیو دا کامنت شو بگین که اشما چطورم ده. انشالله دیگه دفعه قدیگه خوب رسیپی باز حاضر مشم. خیال خوب برین. خدا حافظ.